لاتوکوبی بلوگری تاجیک اسمت اسلام از دست مخلصانش. السلام علیکم تماشاگران عزیز و هواداران شبکه کاروان عمر، از شما خواهش میکنم این نوار را تا آخر تماشا کنید و لاتوکوبی این بلوگری تاجیک را یعنی که اسمت اسلام را شما ببینید. خوب رفتیم. بعضا دوستان عزیز بعضی نوارهایی که من میگذارم شما مقصد دشنام و حقارت های بی‌معنی میکنید و این چخیلی که در بالا گذاشته بودم، این حقارت های شما برای من هیچ اهمیتی ندارند، زیرا با حقارت های کردید نسبت من نسبت دیگر و دیگر البته بهر شما گناه نوشته می شود و آن هر چیزی که من در شبکه میگذارم البته اینها حقیقت دارند، زیرا از سامانه های اجتماعی گرفته و بعداً به شبکه خود گذاشتم. مقصد نوار کردن من یعنی که اسمت اسلام راستی یک نوارش را دیدم دعا میکند، یعنی که دعای روسی و دعای امریکایی میکند. چرا مقصد این دعای او مسخره کردن اسلام است. در اسلام هیچگاه دعا را با هر زبان نمی کنند، شاید باشد اما دعا در اصل مسلمانی هست. اما بعضی نفران نویستند که در کامنتاریش ای ملدیس بهترین دعا کردی، با دعای چی زبان قطعی از او خواهش کردند تا اینکه با همان زبان ها دعا کند. چرا شما خب می ایستید؟ چرا این را یگان سخن نمیگویید؟ برای چی؟ این ضعیفی و سستی ایمان شما را نشان میدهد که وقتی او مسخره میکند دعا را، دعایی که خیلی که بزرگا میگویند درخت با آب سبز میشود، آدم با دعا، و او اسمت اسلام باشد دعا را مسخره کرد و شما باشد با مسخره او همراه میشوید، میخندید. البته این خنده شما به ضرر جان شما هست. بجای آنه که استغفرالله گویید، بجای آنه که اسمت اسلام را دشنام کنید گویید که او دلیل کن یا این که دیگر شما باشد باز لایک میگذارید، با دوستانتون روان میکنید بهترین و پیش با این گونه سخنها با پیش گفتن حیف است به خدا. باز بالای او دشنام میکند. مقصد خیلی که روسا میگویند ازدواج کرده است. آیا دعا با زبان امریکایی و با زبان روسی میشود؟ خوب فکرهای خود را در کامنتار نویسید.